چی؟ سمنو هم بده اینا رو تست کن. سمنوی هم بده اینا رو تست کن. جناب برد کجا بکشه؟ به مجید بگو قشنگ بکشه. سمنو هم بده اینا رو تست کن. سمنو هم بده اینا رو تست کن. دار بیاد دار. سمنوی هم بده.
خانم بابا کجا داریم میره به دانشگاه سمنو بخره خدا ما رو بکشه خانه میدونه این ثابت زد دلنگ را خانه میدونه اول عزیزا خانه صافته بدن این ثابت زد دلنگ را چی نفس آدم برمیاد کامره آدم رو نگاه کن اینجایی که تعریف کنه میزنه دعواش کردی؟